شهبانو فرح برای عمل جراحی کوچکی در بیمارستان بستری شدند. اما سوال و جواب‌های قبل از بستری از ایشون پرسیده شد که باعث ناراحتی ایشون شد. با ما همراه باشید تا به خاطراتی که توسط شهبانو فرح و از زبان خود ایشون بیان شده بپردازیم. شهبانو بیان می‌کنند پزشکان تشخیص دادند که برای یک بیماری زنانه من تحت عمل جراحی قرار بگیرم. مدت‌ها بود که عمل جراحیمو به دلیل بیماری و بعد مرگ پادشاه به تأخیر انداختم. اما حالا این بیماری بسیار منو اذیت می‌کرد. از طرفی در ماه‌های گذشته قبول مسئولیت‌های سلطنت از طرف رضا، اولین فرزند من و پادشاه، سرآغاز دوره پرآشوبی برای ما شد. از آن روز به بعد با اعتقاد به اینکه قدرت دست به دست شده به طرف رضا می‌رفتند و از من گذر می‌کردند. حتی به من سلامی هم نمی‌دادند. این کار اونها چون نشونی از طبیعت انسانی داشت برای من باعث تأسف بود. و بعضی دیگر همچنان رضا رو قبول نداشتند و برای هر مسئله‌ای به من مراجعه می‌کردند. انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. یادم هست که در چنین مواقعی نگاهم رو به زیر می‌انداختم تا اون مخاطبین بدونن از این به بعد باید با پسرم صحبت کنن. این تصمیم در ابتدا برای همه قابل قبول نبود. عده‌ای از من می‌خواستن که کنار اونو بمونم و تأکید می‌کردن که بعد از 20 سال تجربه کنار پادشاه من نباید آنها را در چنین دوره‌ای تنها بذارم. این وضع برای من غیر قابل تحمل شده بود، چون نمیخواستم کسانی که به من اعتماد داشتن و حالا در خفا مبارزه میکردن فکر کنن که من مبارزه رو رها کردم. بنابراین مدام در حال توضیح بودم که من همچنان متعهد هستم. اما از این به بعد زیر نظر رضا پسرم به فعالیت‌هام ادامه میدادم. مرتب به همه میگفتم اگر به من اعتماد دارید این تصمیم من رو بپذیرید. عده زیادی منو تحت فشار میذاشتن که در مسائل پسرم دخالت کنم. مثلا میگفتن فلان شخص رو به او معرفی کنم یا فلان شخص رو از رضا دور کنم. من هم توضیح میدادم که مهم هست که پادشاه جوان خودش بتونه همکاراش رو در کمال آزادی روشنبینی انتخاب کنه. احساس میکردم که رضا میخواد در تصمیم گیریاش آزاد باشه و من طبعاً او رو تو این راه تشویق میکردم. مرتب به اطرافیانم میگفتم که فرصت کافی به او بدهید تا افراد مورد اعتماد رو بشناسه. عده‌ای تلاش میکردن بین من و رضا جدایی بندازن. من با گروه‌های مختلف در ارتباط بودم، اما نمیخواستم اسم رضا در انحصار یکی از این گروه‌ها در بیاد. اونا در گوش رضا میخوندن که مادرت در سقوط سلطنت بی تاثیر نبوده و همه این صحبت‌ها روی شاهزاده جوان تاثیرگذار بود. بعد از چند ماه رضا تصمیم گرفت با اطرافیانش برای اقامت به مراکش بره. میدونستم که دور شدن او به خاطر به دست آوردن استقلال بود و من به او کاملا حق میدادم. اما جای تأسف داشت که مصر که این همه امکانات فعالیت به او داده بود رو ترک کنه. اما علیرغم تمام این مشکلات تونستیم به زندگی خانوادگی خود در تبعید ادامه بدیم. ما بار دیگه لااقل قبل از رفتن رضا همگی دور هم جمع شده بودیم. من بار دیگر صدای قهقهه بچه‌ها رو میشنیدم که داستان‌هایی از مدرسه رو برای هم تعریف می‌کردن. من صدای شوخی‌های علیرضا رو با لیلا و فرهناز میشنیدم. گاهی کنارشون به تکالیفشون رسیدگی می‌کردم. خوشحالی رو مخصوصاً در چشمان لیلا می‌دیدم. لیلا حالا بعد از ماه‌ها آشفتگی، غیبت من، بیماری و مرگ پدرش تونسته بود دوباره به زندگی عادی خودش برگرده. بعضی اوقات برای تفریح دور هم به رستوران می‌رفتیم و گاهی هم برای بازدید از یک موزه برنامه‌ریزی می‌کردیم. مادرم در تمام این مدت کنار ما بود و برای ما غذا آماده می‌کرد. او در دوران خوشبختی و در دوره سخت تبعید کنار ما بود. بچه‌ها اونو خیلی دوست داشتن. مادرم در 36 سالگی همسرش رو از دست داده بود. ولی به خاطر عشق به پدرم هیچ وقت ازدواج نکرد. حرفاش برای ما دلگرم کننده بود. مدام به من میگفت دخترم از خدا خیر بخواه که بهت خیر و برکت برسه.
مادرم زن با ایمانی بود و به مدارا با همه ادیان اعتقاد داشت. البته که از پندهای انقلاب خشمگین میشد. ما به فکر اقامت دائم در قاهره بودیم که ناگهان در مهر ماه 1360 وقتی که برای سفر کوتاهی در پاریس بودم، خبر درگذشت انور سادات به من رسید. حقیقت این بود که انور سادات دیگه بین ما نبود. او رو هنگام رژه نظامی به قتل رسوندند. من هنوز باور ندارم و نوشتن این کلمات برایم بسیار دشوار است. انگار بخش از وجود من هم با مرگ او نابود شد. انور سادات مظهر روشنایی، صلح و آرامش، خوبی و فرزانگی بود. مثل کوهستان نیرومند و مثل آب آرام بود. چه مصیبتی برای مصر، برای جهان و برای ما اتفاق افتاده بود. انور سادات حالا به دوستش ملحق شد و ما برای دومین بار یتیم شدیم. بعد از مرگ او ما به آمریکا رفتیم. بچه‌ها مشغول درس در مدارس جدیدشون بودن. همه چیز به شکل عادی پیش می رفت. پسرم رضا از مراکش کارا رو به دست گرفته بود و به این ترتیب من از خیلی از مسئولیت‌ها معاف شده بودم. من دوباره زندگی عادی رو شروع کردم و برای تقویت روحیه و با تجویز پزشک مشغول ورزش شدم. گلخونه‌ای هم نزدیک خونه ما بود که مشغول به سبزیکاری شدم. به دلیل دردای مزمن به پیشنهاد پزشک باید تحت عمل جراحی قرار می گرفتم. عمل سنگینی نبود، اما پرستاری که پرونده منو تکمیل می کرد سوالاتی از من پرسید که به شدت آزرده خاطر شدم. پرسید آیا همسر دارم؟ که من در جواب گفتم همسرم فوت شده و او در فرم پزشکی نوشت بیوه. بعد پرسید آیا به کاری مشغول هستم؟ که پاسخ من منفی بود. آن هم نوشت بیکار. این سوال و جواب ها من رو به خنده وادار کرد. با خودم گفتم بهتر از این نمیشد. فرح پهلوی بیوه بیکار. چه سرنوشتی در انتظارم بود و خودم خبر نداشتم. با آرزوی سلامتی و سعادت برای شهبانو فرح پهلوی. ممنونم از اینکه این ویدیو رو لایک میکنید. اگه تا الان عضو کانال نشدی، از پایین همین ویدیو کانال رو سابسکرایب کن، زنگوله کنارش هم بزن تا اولین نفری باشی که ویدیوها رو میبینی.